سلام، وقت بخیر. من مهران فهیم هستم و در این بخش از Common Mistakes در رابطه با کلمه suggest صحبت میکنیم. این از جمله اشکالات خود منم بوده. یعنی چندین سال پیش من متوجه شدم که این کلمه رو دارم اشتباه استفاده میکنم و بعد به واسطه همین سایت، یعنی سایت کیمبریج بخش گرامر، یاد گرفتم. البته که شما میتونید از کتاب کالینز هم استفاده کنید. من کتاب کالینز رو توی کانال تلگرام هم گذاشتم. کلمه خیلی پرکاربردیه، ولی نکته اینه که ما اکثرا درست ازش استفاده نمی‌کنیم. بیایم این بخش رو بخونیم، توضیحاتش رو بدیم و یه بار برای همیشه یاد بگیریم که از suggest درست استفاده کنیم. میگه we can use the verb suggest with a noun phrase. پس با یه عبارت اسمی میاد a that close، یه عبارتی که با that شروع بشه، the ing form of a verb، شکل ing داره یک فعل، or a w question word like where what. پس به این حالت یا با عبارت اسمی یا با یه that close، یعنی جمله‌ای که با that شروع بشه، یا فعلی که ing داره، یا WH question ها که میشه where what how why و باقی اینها. اول suggest plus noun phrase، یعنی suggest به اضافه یه عبارت اسمی. We can use a noun phrase as the object of suggest. پس suggest یه object اگر داشته باشه، یه مفعول اگر داشته باشه، میتونه یه noun phrase باشه. مثلا ببینید میگه که Can you suggest a good restaurant in this part of town? A good restaurant یه عبارت اسمیه دیگه. بعد از این کلمه اومده. یادم رفت بگم این کلمه تلفظش suggest نیست، suggest. این صدای یو شوا هست. Suggest. Can you suggest a good restaurant in this part of town? If we need to mention the person who receives the suggestion, we use a to construction. اگه لازمه که بگیم این suggestion، این پیشنهاد برای چه کسی هست، از یه ساختار to استفاده میکنیم. چطور؟ اینجا رو ببینید. میگه My teacher suggested an exam I could take at the end of the year. خب معلمم پیشنهاد داد یه امتحانی رو که من میتونم آخر سال تو شرکت کنم. اما اگر میخواست بگه به من پیشنهاد داد، میگه My teacher suggested an exam to me، یعنی suggested something to somebody. این شکلی My teacher suggested an exam to me which I could take at the end of the year. باز دوباره یه نکته‌ای که فراموش کردم و بگم. این کلمه وقتی حالت suggestion داره، یعنی حالت اسم داره. خب مثل اینجا این کلمه رو یه وقت نگید suggestion. این TION صدای شن نمیده. TION زمانی که قبلش صدای س باشه صدای چه میده. suggestion not shen. این ایراد رو شما خیلی جاها میبینید. حتی معلمای زبان میبینید که میگن suggestion. این از ناآگاهیه، این از عدم درک این قضیه است. اس اگر صدای اس قبل از TION بیاد میشه suggestion. مثل خیلی از کلمات دیگه، مثلا combustion نمیگیم combustion. بگذاریم. حالا مورد دوم suggest plus that clause. پس اینو فهمیدیم، suggest به اضافه یک عبارت اسمی. حالا suggest plus that clause. When we suggest an action to someone, we can use a that clause. In informal situations, that is often left out. خب میدونید این that جزو اون مواردیه که شما میتونید نگیدش. نگفتینم نگفتین. مثلا I suggest that you leave here around 4 o'clock. مثلا رفتید خونه یه نفر، برگشتنی مسیر شلوغه، طرف میگه که من پیشنهاد میکنم ساعت 4 بری. اگه میخوای بری ساعت 4 برو. I suggest that you leave، ولی این that رو میشه نگفت. نگیدم اتفاقی نمیفته. I suggest you leave here around 4 o'clock. The traffic gets very bad from about 4:30 onwards. Onwards یعنی بعد از 4:30 به بعد منظورش اینه.
When suggest is in the past, we can use should in that clause. وقتی suggest به صورت گذشته است یعنی suggested میتونیم should رو بیاریم تو جمله. مثلا her doctor suggested that she should reduce the working hours and take more exercise. که این that رو نگیدم اتفاقی نمیفته. Her doctor suggested she should reduce the working hours and take more exercise. حالت بعدی اینه که suggest بیاد بعدش اگر فعل اومد اون فعل رو با ing بیاریم. She suggested traveling together for safety. یعنی برای امنیت بیشتر با هم سفر کنیم. Since the area was so dangerous. این کلمه هم تلفظش dangerous نیست. Dangerous. پس این هم یه حالت دیگه. مورد بعدی suggest plus WH questions. WH question ها رو که قطعا میدونید دیگه. Where, when, why, whose, how. یه how استثنایی دیگه اولش W نیست. ایناست. مثال ببینیم میگه Could you suggest where I might be able to buy a nice sweater for Mark? Could you suggest where? یا بعدی Can anyone suggest how we might attract more people to the next event? اما بخش آخر typical errors یعنی اشکالاتی که معمولا رخ میده. We don't use suggest plus indirect object یعنی مفعول غیر مستقیم plus to infinitive. When we suggest an action to someone وقتی میخوایم به یکی پیشنهادی بدیم به این حالت نمیگیم. درستش چیه؟ اینی که اینجا میبینید. He suggested that I should apply for a job in a bank or insurance company. که این that نباشم اتفاقی نمیفته. مثلا He suggested I should apply for a job in a bank or insurance company. به این شکل. نمیگیم He suggested me. اینجا object دیگه معنی نداره اینجا. و آخری میگه که We don't use suggest plus to infinitive. پس اگر قراره بعد از suggest یه فعل دیگه بیاریم با حالت to نمیاد با ing میاد همونی که اینجا یاد گرفتیم. بخونیم میگه Henry wanted to tell everyone but Dora suggested waiting not to wait. نمیگیم to wait میگیم waiting. Dora suggested waiting until the news had been announced officially. به این شکل کلمه بسیار پرکاربردیه اما همونطور که میبینید مواردی هست که باعث میشه ما در استفاده از این کلمه دچار اشتباه بشیم. پس این 4 تا نکته که اینجا گفته رو درست اگر رعایت کنید گرفتار این اشتباه رایج نخواهید شد. سوالی اگر در این زمین داشتید میتونید توی کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه بعد.